انسان امانتدار مشعل آگاهی است. لسان الغیب خواجه حافظ شیرازی می‌فرماید دوش دیدم که ملائک در میخانه زدند، گل آدم بسرشتند و پیمانه زدند. ساکنان حرم ستر و عفاف ملکوت دامن راه نشین باده مستانه زدند. آسمان بار امانت نتوانست کشید، قرعه فال به نام من دیوانه زدند. حافظ چه با شکوه به امانتداری انسان اشاره می‌کند. آری، چون انسان امانتدار خرد، دانایی و آگاهی کیهانی است. چون به زعم لسان الغیب فرشتگان این موجودات اصیل، نوری و فرامادی که در آفرینش آدم یار و یاور یگانه نیروی حیات بخش جاودان عالمند نتوانستند مشعلدار خرد و آگاهی کل باشند. پس قرعه فال به نام حافظ که نماد انسان شکوهمند زمینی است زده شد. یعنی انسان باید امانت آن دانای کل را بر دوش بکشد تا به چکاد و قله تکامل آگاهی برسد. پس انسان اگر در این راه رنج ببرد طبیعی سرشت است، چون او زاده موانع و مشکلات زندگی خود است. اما روح او همچون صخره سخت، محکم و تزلزل ناپذیر است. با شکیبایی خود همه موانع، سنگ‌ها، دیوارهای سر به فلک کشیده را که در برابرش قد علم می‌کنند از سر راه بر می‌دارد و همه شرایط سخت و مقتضیاتی را که ضد زمان بر او تحمیل می‌کند به سود خود تمام کرده و از آن به سود خود بهره می‌برد. او عالمانه ریاضت کشیده و با تنگدستی‌ها و جهل تاریکی نبرد کرده، از سینه دیو جنگ و خشونت و ظلمت را با تیغ صلح و عدالت خواهد شکافت. انسان خود را مسئول و نگهبان مشعل فوزان آگاهی در هستی می‌داند. آدم امانتدار آسمان با رها کردن دنیا و سیاره زمین از دردها و رنجها و تنگناهای خود رهایی نمی‌یابد، مگر اینکه با درک و شناخت مسئولیت بزرگ خود برای صلح پایدار و استقرار عشق بی‌پایان نسبت به قلمرو وجود با همه نهادهای شر و جهل تاریکی نبرد کند تا سرانجام پدیدار شدن فردوس بنین را بر روی سیاره زمین جشن می‌گیرد و این با اراده دست جمعی ساکنان کره خاکی میسور خواهد بود. به امید آن روز.